سلام دوستان، اگه فکر میکنید اینی که دارید میبینید نونه، باید بگم سخت در اشتباهین. البته نه خیلی سخت، چون واقعا نونه، ولی نه از اون نونایی که موقع خوردنش کلی عذاب وجدان به آدم دست میده که ای وای چقدر نون خوردم و از این حرفا. چون این نون از عدس پخته شده. باورتون میشه توی 100 گرم عدس فقط 2 گرم قند وجود داره؟ یعنی همش 1.8 گرم. بریم ببینیم این نون رو چطوری میشه درستش کرد. با 3 تا پیمانه عدس سبز شروع میکنم. عدس هم که دیگه کیه که ندونه، کلکسیون مواد معدنیه، از آهن و منیزیم و فیبر و پتاسیم و پروتئین و روی و فسفر گرفته تا ویتامین B1 و B6 و بازم بگم. خب برای تنوع 3 تا پیمانه عدس قرمز هم جداگونه میخیسونم. 1 2 اینم سومیش. قبل از خیسوندن عدس‌ها حسابی اونو میشورم تا هرچه گرد و غبار و ناخالصی داره بره و یه آب زلال روشو بپوشونه. قراره حداقل 5 ساعت خیس بخورن تا حسابی دونه ها پف کنن و نرم بشن. البته خیسوندن عدس فایده های مهمتری هم داره ها. اول اینکه عدس خیس خورده هضمش راحت تره، ضمن اینکه مواد معدنی و ویتامیناش سریعتر جذب بدن میشه. البته خیسوندن کمک میکنه اون ترکیباتی که باعث نفخ میشن با آب دفع بشن و دیگه معده رو اذیت نکنن. اینم اون آب زلالی که میخواستم. خب بریم سراغ عدس‌ها که 5 ساعت خیس خوردن. کاملا آماده است. این که عالی شده. البته عدس قرمز چون بافت نرمتری داره 1 ساعت هم براش کافیه. توی مخلوط کن میریزم و یه قاشق نمکم اضافه میکنم. بعدش هم 2 لیوان آب تا حدی که به اندازه 2 بند انگشت از سطح عدس‌ها بالاتر بیاد. البته زیاد در بند انگشت نباشیم، چشمی هم میشه اندازه گیری کرد. بریم یه سر و صدای حسابی را بندازیم. آها این همون بافتیه که میخوام، به غلظت یه شیرموز غلیظ. حالا نوبت عدس سبزه. میبینین؟ با اینکه هر دو حسابی آسیاب شدن ولی بافت عدس سبز مقاومتر از عدس قرمزه. ساژان که از قبل گذاشتم حسابی داغ شده. قطره‌های آب میگه که ساژ آماده است. یه فنجون از مایه رو میریزیم روی ساج و اینجاش دیگه دل شیر میخواد. از شما چه پنهون؟ پهن کردنش با دست اولش برای خودم هم سخت بود، ولی راحت‌تر از اونی که فکر میکردم انجامش دادم. روش هر چیزی که دوست دارید میتونید بریزید. من روی بعضی زعتر ریختم، روی بعضیاش هم کنجد و بعضیاش هم شوید. میشه سیادونه یا هر چیزی که دوست دارید رو روی نون بپاشین. مهم بیس اونه که عدسه.
اینکه خمیر چند دقیقه روی ساج بمونه و کی پشت و رو بشه رو دارید میبینید. فقط حواستون باشه که ساج خیلی داغ باشه وگرنه نون میچسبه و خراب میشه. تجربه دارم. خب تو این فاصله من از فرصت استفاده کنم و یه توضیح کوچولو راجع به عدس بدم. جونم براتون بگه با اینکه عدس قرمز و عدس سبز هر دو برای پیشگیری از کمخونی عالی هستن و هر دوشون سرشار از پروتئین و مواد معدنی هستن، ولی یه فرق ریزی با هم دارن که دونستنش بد نیست. اونم اینه که عدس سبز نسبت به عدس قرمز آهن و فیبر بیشتری داره، ولی عوضش عدس قرمز هضمش راحت تره و کالری کمتری داره. انتخاب با شماست. مثلا خود من عدس قرمز رو ترجیح میدم. به به چه کردم. خدایی نونا دارن با آدم حرف میزنن. عجب نونی. هنر رو ریخته پاش کردم اساسی، مخصوصا تو این آخری. خواستم ریا نشه، خرابکاریم رو هم ببینید، ولی شما مراقب باشید نوناتون نسوزه. اینم از این بمونه برای فردا که بره روی میز صبحانه. اینم النا خانم، تستر کوچولوی ما که بی صبرانه منتظره. این نون مخصوصا برای ما خانوما عالیه، چون بدن ما 2 برابر آقایون با آهن نیاز داره. راستی اگه جذب آهن براتون مهمه، یادتون نره این نون رو با غذایی که ویتامین C فراوون داره میل کنید، مثل این سینی که من درست کردم. آفرین دخترم که پیازم تو لقمت گذاشتی. معمولا بچه ها دال عدس دوست ندارن، ولی با این ترفند میشه عدس به خوردشون داد. چطور عزیزم؟ قربون اون لایک خوشگلت بشم. نوش جونت. ممنون که تا آخر با من همراه بودین. اگه ویدیو رو دوست داشتین خوشحال میشم لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. نظرتون رو هم مشتاقم که بشنوم. مراقب سلامتیتون باشین.